اثر مرکب. برای موفقیت در کار، درآمد و زندگی از همین امروز اقدام کنید. نویسنده دارن هاردی. کتاب اثر مرکب به ما می‌آموزه که چطور کوچکترین تصمیمات روزانه و به نظر ساده ما میتونه تغییراتی پایدار و بزرگ در زندگیمون ایجاد کنه. این کتاب درباره اقدامات کوچیک و تغییرات آهسته است، نه یک جهش بزرگ و معجزه‌بار. دارن هاردی در این کتاب به ما نشون میده که چگونه با پذیرفتن مسئولیت زندگی خودمون میتونیم عاداتمون رو اصلاح کنیم و زندگی موفق‌تر، رضایت بخش و شادتری رو برای خودمون رقم بزنیم. مطالعه این کتاب برای افرادی توصیه میشه که میخوان عادات روزانه خودشون رو تغییر داده و زندگی خودشون رو بهبود ببخشن. میخوان دستاوردهای بزرگ و پایدار به دست بیارن. در گذشته از راهکارهای سریع و لحظه‌ای استفاده کردن، اما به نتیجه مطلوبشون نرسیدن. درباره نویسنده، دارن هاردی سخنران انگیزشی و نویسنده پرفروش جهانی و نیز ناشر مجله موفقیته. اون پیش از این تهیه کننده 2 شبکه تلویزیونی هم بوده. بیاموزید که چگونه زندگی خودتون رو تحت کنترل بگیرید، به اهداف خودتون برسید و از موانع عبور کنید. بسیاری از ما هر روز صبح از خواب بیدار میشیم و با خودمون میگیم امروز روز منه. امروز همیشه همون روزیه که به خودمون قول میدیم با هیولاهای نفس خودمون مقابله میکنیم. رژیم بگیریم و وزن خودمون رو کم کنیم، یا برای رسیدن به اون جایگاه شغلی که آرزوش رو داریم اقدامی انجام بدیم و در نهایت به رویاهای خودمون برسیم. اما روز بعد هم از خواب بیدار میشیم و میگیم شاید از شنبه هفته آینده شروع کنم. در واقع مشکل از اهداف ما یا خود ما یا حتی نگرش ما نیست، بلکه رویکرد ما نسبت به این مسائل نادرسته. چرا فکر میکنیم که میتونیم یک روز از خواب بیدار بشیم و ناگهان همه چیز رو تغییر بدیم؟ این اتفاق نه تنها بعیده، بلکه به طور بالقوه بسیار خطرناک نیز هست. کتاب اثر مرکب راهکار دیگری ارائه میده. این کتاب به ما میگن چطور اقدامات خودمون رو بهبود ببخشیم. برنامه ریزی کرده و به آرومی عادتهای بد خودمون رو به عادات خوب تبدیل کنیم و چگونه بر محدودیت‌های شخصی خودمون غلبه کنیم. کتاب اثر مرکب نوشته ناشر مجله موفقیت یک راهنمای مشخص برای رسیدن به اهداف و موفقیت هاست. در این خلاصه به پرسش‌های زیر پاسخ داده میشه. چگونه شیوه بدنسازی آرنولد شوارتزنگر میتونه الگوی ما برای رسیدن به موفقیت باشه؟ چطور میتونیم مانند اسطوره شنا مایکل فلپس در دریای زندگی حرکت کنیم؟ چرا تلاش برای دستیابی به موفقیت‌های سریع ممکنه به سلامت ما آسیب برسونه؟ نتایج فوری کمتر از پیشرفت قدم به قدم سودآور هستند. پول سریع، پیشرفت فوری. این روزها همه ما به دنبال کسب نتایج زود هنگام هستیم. اما واقعیت اینه که تغییرات بلند مدت و مستمر بسیار بیشتر از تحولات سریع میتونه برای ما سودآور باشه. در عصر شتاب و سرعت ما فست فود میخوریم چون پخت غذاهای خانگی خیلی زمان میبره. رژیم‌های غذایی کوتاه مدت رو دنبال می‌کنیم تا در عرض 1 هفته چند کیلوگرم از وزن خودمون رو کاهش بدیم و اگر در این مدت تغییر نکنیم بیقرار و مضطرب میشیم. با این حال هرچه سریعتر به یک هدف برسیم عواقب اون نیز سنگین‌تر و بزرگتر خواهد بود. شاید بپرسید رسیدن سریع به هدف چه پیامد منفی میتونه داشته باشه؟ به طور کلی انتظار کسب نتایج فوری برای ابعاد مختلف سلامتی ما خوب نیست.
مثلا وقتی اون چند کیلوگرم چربی رو که طی سالها در بدن خودمون جمع کردیم طی 7 روز از دست ندیم، ممکنه سرخورده بشیم و با خودمون فکر کنیم که سزاوار اندام مناسبتر و یا زندگی بهتر نیستیم. پس به این ترتیب با دنبال کردن یک هدف فوری هم به سلامت جسم خودمون آسیب میزنیم و هم روان خودمون رو تحت فشار قرار میدیم. در عوض اون چه باید انجام بدیم اینه که با گام‌های کوچیک شروع کنیم، زیرا اقدامات جزئی و مثبت روزانه رمز موفقیت طولانی مدته. مثلا اسکات سالها بود که اضافه وزن داشت. این وزن زیاد باعث شده بود تا مشکلات مختلفی در زندگی اون بروز کنه. انواع رژیم‌های فوری رو هم امتحان کرده بود، اما فقط دچار ریزش مو، درد معده و یا ضعف و بیحالی میشد. بالاخره تصمیم گرفت تا دست از این برنامه‌های معجزه‌بار برداره و به جای اینکه در عرض 1 هفته چندین کیلوگرم از وزن خودش رو کم کنه، فقط 125 کالری از رژیم روزانه خودش رو حذف کنه. همچنین در مسیر رسیدن به شرکت به سخنرانی‌های انگیزشی گوش میداد و هر روز کمی بیشتر از روز قبل پیاده روی میکرد. اون در طول 31 ماه، 2 سال و 7 ماه موفق شد 15 کیلوگرم از وزن خودش رو کم کنه. در ضمن به خاطر پیاده روی مستمر و عمل به راهکارهای موفقیت که در طول مسیر میشنید، ترفیع شغلی گرفت و حقوق بیشتری هم دریافت کرد. استفاده از اثر مرکب دقیقاً به این معنیه که بدونید هر تصمیمی که میگیرید سرنوشت شما رو رقم میزنه و قبل از اینکه به موفقیت برسید باید به طور مستمر اقداماتی رو انجام بدید. حتی هنگامی که به اهداف خودتون میرسید باز باید نظم و انضباط خودتون رو حفظ کنید. در غیر این صورت تلاش سخت و طولانی مدت شما بی نتیجه خواهد موند. مثلا به رستوران‌هایی فکر کنید که اونقدر معروف شدن که برای رزرو میز در اونها باید مدت‌ها منتظر بمونید. برخی از اونها بعد از مدتی موفقیت خودشون رو قطعی و ابدی میدونن و از انجام کارهایی که در ابتدا اونها رو به موفقیت رسونده دست میکشن. سپس خدمات خودشون رو کمتر و کمتر میکنن و ناگهان متوجه میشن که دیگه کمتر کسی به اونها مراجعه میکنه. بنابراین بسیار مهمه که وقتی تأثیرات و نتایج فوری به دست نیاوردید نگران نشید و همچنان به تلاش خودتون برای موفقیت ادامه بدید. از طرف دیگه وقتی به هدف خودتون رسیدید دست از کوشش بر ندارید و باز هم برنامه مستمر خودتون رو در پیش بگیرید. کلید کسب موفقیت مداوم و پی در پی در زندگی چیه؟ تنها کلیدی که میتونید با اون درهای کامیابی رو در همه بخش‌های زندگی باز کنید اینه که اهداف زندگی خودتون رو به عادتهای روزانه تبدیل کنید. شاید از پذیرفتن این موضوع تفره بریم، اما واقعیت اینه که تک تک انتخاب‌های ما سرنوشتمون رو رقم میزنن و ما و تنها خود ما مسئول تمام کارهایی هستیم که انجام میدیم یا از انجام اونها سر باز میزنیم. گاهی اوقات تصمیماتی به ظاهر بی اهمیت مانع دستیابی به موفقیت میشه. هیچ کس نمیخواد چاق بشه و سلامتی خودش رو از دست بده. کسی هم دوست نداره ورشکستگی رو تجربه کنه. اما همه این اتفاقات نامطلوب پیامدهای چندین و چند انتخاب کوچیک و در ظاهر بی ارزش هستند. شاید خوردن یک بسته چیپس بعد از کلی فعالیت به نظر مهم نباشه، اما همین کار جزئی باعث میشه که اون روز از برنامه تغذیه سالم خودتون باز بمونید. همه پیامدهای نامطلوب از همین انتخابهای ریز و کوچیک آغاز میشن. نکته دیگری که باید بدونید و بپذیرید اینه که فقط خود شما مسئول اعمال و تصمیمات خودتون هستید. شاید برخی مسائل و مشکلات رو به بدشانسی ربط بدید، اما واقعیت اینه که این کار تنها بهانه‌ای برای انتخاب‌های ضعیف و نادرسته. همه میتونن خوش شانس باشن، اما برای اینکه شانس خوبی داشته باشید باید بدونید که چطور موقعیت‌های مناسب رو شناسایی و از اونها بهره برداری کنید.
برای اینکه شانس خوبی داشته باشید، ابتدا باید اهداف خودتون رو به طور مشخص تعیین کنید و سپس برای رسیدن به اون اهداف انتخاب‌های درستی داشته باشید. وقتی اهدافتون رو شفاف کنید، بسیار مؤثرتر از قبل میتونید روی اونها تمرکز کنید. سپس ذهنتون رفته رفته میتونه فرصت‌های پیرامونتون رو که به شما در رسیدن به اون اهداف کمک میکنه درک کنه و بعد هم میتونید برای استفاده از اون شانس و فرصت قدم‌های بهتری بردارید. قانون جذب رو به خاطر دارید؟ هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه. یعنی فکر کردن در مورد اتفاقات مثبت رویدادهای خوب رو به سمت شما میکشونه. البته جذب فرصت پایان کار نیست، بلکه باید یاد بگیرید که از اون شانس در جهت اهداف خودتون استفاده کنید. در زندگی چه هدفی رو دنبال میکنید؟ چه چیزی شما رو واقعا شادمان میکنه؟ زندگی ما از حوزه‌ها و ابعاد متعددی تشکیل شده. کسب و کار، سلامت، خانواده، معنویت، سبک زندگی و همه بخشای مهم زندگی ما هستند. پس این قسمت‌ها رو در نظر بگیرید و برای هر کدوم اهدافی تعیین کنید. سپس همه افکار و رفتاری که باید برای رسیدن به اون اهداف داشته باشید یادداشت کرده و اونها رو در زندگی روزمره خودتون انجام بدید. چنین کاری به معنی کنار گذاشتن عادات قدیمی و کهنه است. شما باید عادتهای بد خودتون رو نیز یادداشت کنید تا متوجه بشید که در چه زمانها و در هنگام چه رویدادهایی این رفتارهای غیر سودمند را نشون میدید. مثلا اگر عادت دارید که بعد از غذا خوراکی شیرینی بخورید، تلاش کنید که به جای استفاده از دسرهای مضر و پر از قند، عسل یا میوه شیرین مصرف کنید تا هم این عادت نادرست رو اصلاح کنید و هم رژیم غذایی سالمتری داشته باشید. از طرف دیگه اگر خودتون رو با افرادی که اهداف و برنامه‌های مشابه شما دارن احاطه کنید، احتمال ترک عادات غیر سودمند و کسب عادات مفید بیشتر میشه. صبور بودن در این راه هم بسیار مهمه، چون عادات ما یک شبه ایجاد نشدن، پس در عرض یک شب نیز از بین نمیرن. برای حرکت به سمت هدف یک روال مشخص رو برای خودتون در نظر بگیرید. تا اینجا متوجه شدیم که ما با اتخاذ یک تصمیم درست اولین قدم رو برای شروع موفقیت برمی‌داریم. اما چطور باید این عادت جدید رو حفظ کنیم؟ به شما پیشنهاد می‌کنم تا از قانون حرکت بزرگ استفاده کنید. اگر بتونید رفتاری سالم رو برای مدت زمان طولانی حفظ کنید، اونگاه در یک روند طبیعی و ثابت قرار میگیرید. یعنی با سرعت مشخصی به سمت اهدافتون حرکت میکنید. برای تحقق این نتایج انتخاب‌های درستی خواهید داشت و احساس میکنید که غیر قابل توقف هستید. این همون قدرت حرکت بزرگه. این روش قدرتمندترین نیروی محرکی ما برای رسیدن به موفقیته. مایکل فلپس، شناگر معروف آمریکایی رو در نظر بگیرید. مربی اون در طول 12 سال تمرین فقط یک بار به اون اجازه داد تا جلسه تمرین رو زودتر از موعد به پایان برسونه. اون هم تنها 15 دقیقه و فقط به خاطر اینکه بتونه در مراسم رقص پایانی مدرسه شرکت کنه. همه این تمرینات مستمر اون در نهایت منجر به یک حرکت بزرگ شد و فلپس تونست با کسب 8 مدال طلا در المپیک تابستانی سال 2008 به یک اسطوره در ورزش شنا تبدیل شه. برای حفظ سرعت حرکت به سمت هدف باید رفتارهای سالم رو در برنامه روزانه خودتون قرار بدید. بنابراین به یک برنامه و نقشه راه نیاز دارید. به خاطر داشته باشید که برای برنامه روزانه خودتون باید واقع بین باشید. همونطور که در ابتدای کتاب گفتیم، نباید به خودتون فشاری بیارید تا در مدتی کوتاه همه کارها رو به سرانجام برسونید. به جای این کار یک روند معمولی و یک جریان عادی از اقدامات رو در نظر بگیرید تا بتونید به راحتی وارد این سبک زندگی جدید بشید و اون رو ادامه بدید. بنابراین ایده 2 ساعت فعالیت در باشگاه بدنسازی در هر روز رو کنار بذارید.
به جای این کار 3 روز در هفته و به مدت 1 ساعت به باشگاه برید. رعایت این برنامه مستمر بسیار بهتر از اینه که 1 هفته به خودتون فشار وارد کنید و بعد مثل قبل تعهدات خودتون رو رها کنید. یادتون باشه که هنگام اضافه کردن یک فعالیت در برنامه روزانه مهم نیست که زمان تمرین رو چقدر در نظر میگیریم، بلکه مداومت در انجام اون کار حائز اهمیته. موقعیت‌هایی که باعث میشه از اهداف خودمون دور بشیم رو از زندگیتون حذف کنید. شاید بدونید که رسانه‌ها بدون اینکه متوجه بشید میتونن برای انرژی شما تأثیر نامطلوب بذارن. تبلیغات تجاری نامربوط، اخبار جنگ و مشکلات در جای جای جهان، همه اینها میتونن نگرش، احساسات و انتظارات شما رو تخریب کنن. پس به جای پیگیری اخبار به یک برنامه الهام بخش گوش بدید یا با کسی که دوستش دارید گفتگو کنید. شما باید از محیط خودتون آگاه باشید. حتی شاید برای تحقق آرزوها و اهدافتون مجبور شید این محیط رو تغییر بدید. اطرافیانتون هم تأثیر قابل توجهی بر شما میذارن. بنابراین برای ادامه حرکت در مسیر رویاهاتون افرادی حامی و همراه انتخاب کنید. موانع رو بپذیرید تا مسیر رسیدن به موفقیت رو سریع‌تر طی کنید. شاید این جمله به نظرتون عجیب باشه، پس اجازه بدید با چند سوال اون رو توضیح بدم. وقتی با یک مانع مواجه میشید چه میکنید؟ آیا از این دیوار عبور میکنید یا هدف خودتون رو تغییر میدید؟ در واقع موانعی مانند دیوار نظم و انضباط نشان دهنده شکاف و فاصله میان خود قدیمی شما و خود بهبود یافته و جدید شماست. اگر وجود این مانع رو بپذیرید، اونگاه میتونید برای رفع اون اقدامی انجام بدید. بنابراین به جای تغییر اهداف خودتون کافیه مسئله جدید رو به درستی بررسی کنید و عاداتی که باعث میشه بتونید با این چالش مقابله کنید رو کشف کنید. سپس این عادات رو با هم ترکیب کرده و از مانع عبور کنید. به این ترتیب سریعتر به نتیجه میرسید و موفقیت خودتون رو نیز چند برابر خواهید کرد. باز هم میخوام مثالی از آرنولد شوارتزنگر بگم. اون اصل مهمی رو در تمرینات با وزنه کشف کرد و متوجه شد هنگامی که به حداکثر توان خودتون در بلند کردن تعداد وزنه میرسید، میتونید با تکیه بر دیوار از عضلات بیشتری در بدن خودتون کمک بگیرید. بنابراین میشه 5 یا 6 بار بیشتر از قبل وزنه ها رو بلند کرد. عبور از محدودیت‌های شخصی نیز به همین ترتیب شما رو قوی‌تر میکنه. پس میتونید از این راهکار در هنگام عبور از موانع استفاده کنید. مثلا تصور کنید که هدف شما کاهش 8 کیلوگرم وزنه. اکنون 2 کیلوگرم از اون چربی ها رو سوزوندید. سپس ناگهان به دلیل استرس کاری یا هر مسئله دیگری با یک مانع مواجه شدید و اولین چیزی که به نظرتون میرسه اینه که مدت باشگاه نرید یا چند تکه شکلات بخورید تا انرژی بگیرید. اگر این رویداد رو مانند یک مانع ببینید، اون وقت میتونید برای عبور از اون راهکار سالمی پیدا کنید. شما به خوبی فهمیدید که انتخابای درست میتونه به شما کمک کنه تا به اهدافتون برسید. پس به جای اینکه فعالیت‌های مثبت و سازنده را از برنامه خودتون حذف کنید، تلاش کنید تا نظم خودتون رو حفظ کنید. خواهید دید که نه تنها به هدف خودتون میرسید، بلکه قدرتمندتر از قبل شده و مشکل استرس کار رو نیز رفع کردید. به خاطر داشته باشید که هر بار اندکی بیشتر پیش برید. بیشتر سعی کنید و کمی به خودتون فشار بیارید تا بتونید مرزها و محدودیت‌های خودتون رو پشت سر بذارید. من هم با انجام همین کار زمان زیادتری رو برای تحقیق و بررسی درباره شرکت‌هایی که به اونها مشاوره میدم صرف میکنم. کارهای بیشتر از اونچه از من انتظار دارن انجام میدم و به همین دلیل سخنرانی‌ها و برنامه‌های من بسیار محبوب‌تر از سایرینه. بنابراین اگر شما میخواید بر خود قدیمیتون و بر دیگران برتری پیدا کنید، باید از فراتر از محدودیت‌های خودتون قدم بذارید. سخن پایانی. جان کلام و پیام اصلی این کتاب در معرفی کلیدهای موفقیت نهفته است.
دارن هاردی در اثر مرکب میگه که ما باید بدونیم که تنها خودمون مسئول زندگیمون هستیم. پس باید عادات روزانه سالمی ایجاد کنیم، نظم و انضباطمون رو افزایش بدیم و پا رو فراتر از ساحل امن خودمون بذاریم. باید بدونیم که گاهی سریع رسیدن به اهداف میتونه مضر باشه. یک تمرین کاربردی: ثابت کنید که تنها رئیس و صاحب زندگی خودتون هستید. برای اینکه به خودتون نشون بدید که حقیقتاً کنترل رفتار و تصمیمات خودتون رو در دست دارید، به مدت 30 روز یک عادت نامطلوب خودتون رو کنار بذارید. مثلا 30 روز از سیگار کشیدن خودداری کنید، یا 30 روز به جای مصرف خوراکی‌های مضر غذای سالم بخورید. دستیابی به این هدف نسبتاً ساده به شما کمک میکنه تا متقاعد بشید که واقعاً مسئول و رئیس زندگی خودتون هستید.